به نام خدا بخش دو. بچه ها من یه کلمه رو اشتباه گفتم، گفتم براتون بگم. آقای آلبرت آلیس نبودن، آلیس در سرزمین عجایبه، الیس بعد ماله آلیس، نه آلبرت الیس. یه موقع آدم بالاخره اشتباه، معصوم که نیستیم. خب خیلی متشکر از این که نمیگید گرمه دیگرم. بعضی وقتا باید بود، این بودنه که داشته میگفت، بعضی وقتا باید با یک سری مسائل کنار اومد. این باعث میشه ما حسیامون قوی تر بشه. نمیخوام توجیه بکنم، علت داره ما قوی تر میشیم. تو یک سری از دوره هایی که معمولا برگزار میشه و ما از اینجا نگاه میکنیم توی کشورهای دیگه، میگیم آه دیگه اروپاست قطعا همه چی هماهنگ، همه چی اوکیه، باید برید این رو ببینید. از 9 صبح تا 10 شب یک سره این آموزش برگزار میشه به مدت 5 روز. همین آخری هم تو هلند برگزار شد، آقای تونی رابینز. سرمای وحشتناک در سالون بدون اینکه اصلا کسی اعتراض بکنه. البته سبک اونو یه خودم متفاوتی خود بزن به رقصم وسطش هست، ولی اینجوری نیستش که فکر بکن همه چی ایدئاله، واقعا این شکلی نیست. اگر بخوام یاد بگیریم تو شرایط بعد و هر چیز دیگه این اتفاق میاد. این قضیه توجیه نیست واقعا، و گفتم علت یه مقدار رو به موضوع چیه. خب بریم جلو. تا حالا چطور بوده؟ عالی. خوبه؟ عالی؟ بذار علکی نگید. عالی. خب بریم جلو ببینیم دیگه چی داریم. بچه ها تفکر همه یا هیچ که راجبش گفتیم. پس میشه کمالگرای افراطی توی یه سری جاها باعث میشه که ما انقدر کمالگرا بشیم که چون راجبش تو نیمه قبل صحبت کردی ادامه نمیدیم، یا میخوای به یک جایی برسی میترسی نمیری سراغش، به خودت میگی من کمالگرا، من که این کار کوچیک انجام نمیدم. توی بیداری قرار ماندن تو آفرینشگر بشه، تو آفرینشگر منفی، یا اینکه واقعا این کمالگرایی داره اذیتت میکنه و متاسفانه یه سری عواقب داره که راجبش میگی. و عواقبش اولیش اینه که دستاوردهای ما کم میشه، یعنی منتظری زمان از دست بدی دیگه، منتظر شرایط مناسب از راه برسه اون محصول تو فوق‌العاده بشه، بعداً بخوای استارت کارتو بزنی که ممکنه رقبا بیان و سریع از شما ثروت بگیرن و بدید جلو. این خطای شناختی بدی و این رشد و موفقیت شما رو با کندی همراه بکن. خطای دوم بچه ها چی اسمش؟ تعمیم مقابل مبالغه آمیز. درست شما بچه ذهن ما گفتم براتون حفظ تعادل میکنه، درست شد؟ خدادان واسه این میاد از سه تا عنصر استفاده میکنه، سه تا کار میکنه که خیلی از مواقع اگر ما حواسمون نباشه درگیرش بشیم، گریبان ما رو هم میگیره. اینا چی هست؟ این ابزارهایی که حفظ تعادل اتفاق میفته، اولش تعمیمه که به همین خطای شناختی ربط پیدا میکنه. یعنی چی؟ هر جایی که تو قراره که حالت بد بشه، قرار رو یاد یه چیزی بیفتی که تو رو اذیت بکنه، تعمیمش میدی به کل. مثلا میگی که تو چه وضعیه در اومدت، دیدی؟ میگی بابا یه خود پول در بیار، زندگی تو درست کن. تعمیم ما تو ذهنمون چیه؟ الان همه اینجوری هم. با این وضعیت اقتصادی تو ایران همه بدبخت هم. این تعمیمیه که زندگی و ما رو داره گول میزنه، این چیز خوبی نیست. ما رو داره گول میزنه که بابا خب تو هم در کنار اینا شاد باش. یه لحظه یه بهانه میاری، میگم بهشت رو به بها میدن، نه بهانه. اونی که تعمیم میده هزار و یک بهانه داره واسه روشن کرد، ولی اونی که تعمیم نمیده میگه ببین کل ایرانم اگه ورشکست بشن من توانام. به خاطر همین بچه خیلی تو دوره های سخت رشد میکنن، تو دوره های معمولی رشد میکنن، تو دوره هایی که همه دارن پول در میارن باز پول در میارن، تو تحریم ها رشد میکنن، پیداش میکنن. خیلی از اونها گفتن آقا ایران تحریم شده ما دیگه کار نمیتونیم بکنیم. خیلی ها گفتن خب تحریم شده چه فضاهایی باز میشه، درست شد ما چی کار میتونیم بکنیم. خیلی از بیزینس ها ما میدونید که توی عصری قرار گرفتیم که سرعت تکنولوژی اینقدر بالاست،
همه چی داره تغییر میکنه، حتی مفهوم کار. قبول دارید مفهوم کار خیلی داره عوض میشه، هر روز داره عوض میشه. شما در آینده نزدیک تکنولوژی رو طوری خواهید دید، همین الان داریم میبینیم ها، که برای بسیاری از بیزینس ها میشه تهدید، برای بسیاری از بیزینس ها میشه فرصت. حالا اون بیاست که امروز ما داریم میریم جلو، اون روزی که موقع برداشت ماست، ما چی کجاییم؟ ما عمومیت میدیم میگیم ای خدا بگم چی کارشون نکنه. اینا اومدن الان خیلی از خب میدونی که بحث تاکسی و ترانسپورت تو ایران تغییر کرده، اصلا رسما تو یک سال اخیر تغییر کرد. بسیاری از نیروهای کار مثل صاحبین آژانس برشکست شده، مغازشون تعمیر میدن آرامون تموم میشه. بسیاری از انسان‌ها این وسط واسهشون فرصت شد و دارن رشد میکنن، دارن جلو میرن، درست شد؟ مفهوم کار از اون شکل سنتی داره تغییر میکنه. تو هر بیزینسی این اتفاق میفته، این شکلی نیست که بمونه. حالا توی اون فیلمی که گفتم براتون، تو الوپیک آقای نایبی قشنگ باز میکنه دیگه. خب ایشون ایران نبودن 12 سالی که مثلا کلا ایران نیومده بودن، اینجا بچگی فرانسه بزرگ شده، مدل رو دیدن دیگه، مدل رو خودشون هم میاد. یه الگو برداری از اون برنامه برداری شما بود. دو سال قبل از که ما شروع بکنیم تو برزیل شبیه به الوپیک بود، ما هم یاد گرفتیم اومدیم اجرا کردیم و همه اون بیزنس مدل ها میاد تو هر رشته ای، تو هر شاخه. من با یه دوستی صحبت میکردم تو زمینه کشاورزی فعالم، یک در واقع بحثایی رو از کشاورزی تو حوزه کشاورزی میکردم که شاید الان به ذهن ما که حالا رشته کشاورزی نیستیم و نمیدونیم، اصلا به ذهنم نرسیده بود، بعدا دارم نگاه میکنم چه فضاییه. این داره به جایگاهی میرسه که شما کشاورزی رو از راه دور انجام بدی، دیگه نیاز به زمین نداشته باشی واسه کشاورزی، نیاز به خاک نداشته باشی واسه کشاورزی، و نیاز به کشاورز نداشته باشی واسه کشاورزی. ببین چقدر چیزا داره تغییر میکنه. حالا ما اون موقعی که این تغییر و تحولات داره اتفاق میفته، این خطای شناختی ما داریم که اوه یه عمومیتی داره دیگه، همه ورشکست شده، یا اینکه اونجا داریم میگیم اوه فرصت ماست و بجنبیم. بعد مطالعاتمون رو تو این حوزه بیشتر میکنیم. قسمت بعدی بچه ها، یه جایی هم تحریف میکنیم، یعنی چیزهایی هم که هست رو تحریف میکنیم. یعنی چی؟ مثلا میگن که همون راجع به مالی بگیم، میگه بابا تو ایران چرا رشد نمیکنیم الان که فضا بازه؟ بچه ها الان همه ماها رسانه دستمون، این خیلی بزرگه، هم خوبه هم بد. دیگه شما مثلا 20 سال پیش رسانه فقط شبکه‌های تلویزیون، درسته؟ بعد رسانه‌ها اومدن یه خورده گسترده‌تر شدن، رسیدن به فضاهایی که تو اینترنت باز شد، مثل وبلاگ‌ها، مثل مسنجرها، درسته؟ الان دیگه شبکه‌های اجتماعی اومد تو گوشیمون دیگه، همینجوری داره گسترده‌تر میشه. حالا تو از خودت چی داری نشون میدی؟ باعث موفقیتت میشه؟ داری یک محصول رو ارائه می‌کنی که به مردم خدمت برسونه، یا اینکه همینجوری متأسفانه یه سری چیزا باب میشه دیگه، همینجوری تو ماشین داری میری اینجوری گرفتی روبروت، یا آهنگ گذاشتی خب مثلا چیه من ببینم الان، یا غذا داری می‌خوری همینجوری سریع از غذات عکس می‌گیری می‌ذاری. یه بنده خدا میگم من شبا دیگه گوشیمو می‌ذارم تو یخچال غذای مردم خراب نشه. راست میگفت دیگه. خب یعنی چی تو باز می‌کنی؟ خب شاید اینکه نداره، شاید گرسنه شه. منظور اینکه چی داری ارائه میکنی؟ درست شد؟ یه جای تحریف میکنی دیگه، کلن میگی آقا اونجا عمومیت میدادی، اینجا میگی هیچ کس خوشبخت نیست. چقدر شنیدیم؟ اون بابا پول داره رو میبینی؟ الان ماشین خوب سوار میشه؟ ذهن تحریف تو اینطوریه. اون الان بری خونه چهار تا معلول داره، اون قطعا با زنش دعوا میکنه، هست یا نه؟ خب تو پولر هم نداری، چهار تا معلول هم داری، با زنت هم که دعوا میکنی، اون حداقل پولر داره. این ذهن میگه ببین در خانه ما رونق گردی صفا هست. خب تو اینجاش اوکی، آقا رونق صفا هست. کی گفته آنجا که صفا هست در آن نور خدا هست؟ اونجا هم که پول هست صفا هست، نور خدا هست، هزار چیز دیگه هم هست. ذهن ما تحریف بود. همین باعث میشه خیلی از ما پول در نگیریم. دیدی مثلا میگم بریم کلاس ثروت آفرینی، بگو چی میخواد بهت بگه؟ میخواد باورتو به این سمت ببره که برای پولدار شدن، برای ثروتمند شدن دو تا کار باید بکنی. در وهله اول هم بحث قبلی عزت نفس و لیاقت تو بیشتر کن، قانع نباش به اونی که داری. دوم رو باورهای خودت نسبت به قضیه مالی کار کن.
نذار تو رو عقب بندازه، نذار تحریف بکنه، نذار عمومیت بده. به من از اینکه میگی راجع به کار صحبت بکنم، میگی کار اینه که شما بری یه جا استخدام بشی، میری کار بکنی. اولی چیزی که به طرف میگی آقا بیمه داریم. خب تو تا آخر عمرت با بیمه میخوای سر بکن. برو یه جا بگو چقدر فضای کار به من میدید، چقدر فرصت به من میدید من رشد کنم. بعد 5 سال من واسه خودم امپراتوری خودم رو داشته باشم، یه عمر مدیون شما نباشم. این تفاوت هست و شما ثروتمند خواهید شد به اتفاق همین با هم. قسمت بعدی بچه کلن حذف میکنید. دیدین یه قسمت هایی از زندگی رو میگی، مثلا یه نفر ازدواج میکنه، یه سال با یه آقای یا یه خانمی زندگی میکنه، بعد طلاق میگیره. الان میگه خب یه سال کدوم یه سال؟ میگه بابا یه سال اینجوری؟ میگه من یه روز خوش باش نداشتم. داره چیکار میکنه؟ داره کلن. بعد میگه که بابا اون روز دیدید گرفته بود، زنگ زد به تو سورپرایزت کرد، گفت میریم ماه عسل فلان، اینا روزای خوش نبود. نه من هر چی کشیدم بدبختی بود. یا یه جایی اصلا بهش میگن بایگانی خاموش تو ذهن، یه جایی اصلا به یاد نمیاری، اصلا علاقه ای به یاد آوردن نداری. میگی راجع به اون با من حرف بزن. تو روزی که اینجوری بگیم یه بار دیگه اون بلا سر ما میاد. چقدر دیدیم؟ من خیلی زیاد این اتفاق رو چون به خاطر حوزه کاری رو زیاد میبینم. یه آقایی یا یه خانمی وارد رابطه میشه، بعد از یه مدتی حالا جدا میشه، از این رابطه هم خوشش نمیاد، یه نفر دیگه دوباره میاد تو زندگی شبیه به همون، دقیقا همون کار رو همون بلاها رو سر این میاره. به خاطر همین هم میگم تا زمانی که از این عبور نکن، تا زمانی که نیای پیش من به جای هیولا درست کردن از طرف مقابلت و خودتو یک فرشته نازنین نشون بدی، تا زمانی که بیای بگی آقا راست میگی، اینجاها من کم گذاشتم، اینجاها خدایش اون مقصر بود. و من فهمیدم صحبت بسیار عمیقیه، من باید روشمو عوض بکنم. حالا میگم روش رو عوض بکنی در قسمت بعدی اتفاق نمیفته، مگر اینکه بخوای دوباره حذف بکنی، دوباره این بلاها متاسفانه سر میاد. خب بریم خطای بعدی رو بچه‌ها. چیه؟ فیلتر ذهنی. چیکار می‌کنه؟ آفرین. هر چی پالس بهش میرسه این میبره توی مداری قرار میده تو ذهنش، تغییر تحولاتشو میده، حالا میسپره به مغزش میگه باور کن. اینجوری نیستش که شما هر آنچه که داری میای بدون هر گونه مانعی رد بشه و به اصل داستان برسه. میاد همه چی رو بر مبنای باورهای خودش شروع میکنه سنجیدن، که یک فیلتر ذهنی در درون ذهن ماست. رو مثالای ساده‌ترش میگم تو با یه عینک دیگه ای نگاه بکن. تو یه عینک دودی زدی، این عینک کثیفه، فکر می‌کنی کل دنیا کثیفه. یه بار یه بلایی سرت میاد، چون مبحثی که داریم صحبت می‌کنیم بسیار گسترده است و خیلی میشه مثال زد باز. مثلا فرض کن که یه بلایی سرت میاد، پولتو می‌بره. اوکی. اون آدمی که پولتو برده، حالا از یه شهری بوده، یه جایی بوده، این آلودگی ذهنی واسه ایجاد شده. دائما زمانی که تو میخوای بری توی مذاکره مالی، میخوای یه قرارداد ببندی، میخوای پول جابجا بکنی، این فیلتر ذهنیه میاد. اون آدمه بود. من نمیگم اعتماد کن به راحتی. ولی اونو بذار کنار. بگو من اونجا کجا اشتباه کردم؟ آقا من همون روز الان امضا رو میگیرم امضا. ولی اینجوری نیست که حذف بکنم. اینجوری نیست همه رو به یه چشم نگاه بکنم. بچه‌ها دوستانی که حالا مجردن، یه دفعه فکر بکنی. ما فرض کن بگیم دیگه هیچ دختر خوبی نیست، فیلتر هست دیگه. یا برعکسش هیچ پسر، همه پسرا اینجوری شده، هم نمیخوام بگم درست شد. تو چطوری میخوای ازدواج بکنی؟ تو ایران همه کلاهبردار شدن، هر جا پول بذاری همه دروغگو هم و این دائما با اون فیلتره مادر دنیا رو میگه که آره همه‌شون خیلی به هم نزدیکن. دقیقاً یه عمومیت میده دیگه، یه چیزی داره میاد، یه تغییراتی توی ذهن تو ایجاد میکنه، بعد میرسه به باورهای تو. و متأسفانه این خوب نیست و اینا باعث میشن که پیش‌نویس‌های ذهنی مخرب ایجاد بشه. این پیش‌نویس‌های ذهنی مخرب دائما شما رو تو تصمیم‌گیری‌هاتون دچار اشتباه می‌کنه. هی شما می‌خواید یه تصمیم خوب بگیری، یه پیش‌نویس ذهنی که مخربه و داره تو رو عقب میندازه باعث میشه این تصمیم رو نگیری. بچه‌ها خیلی از موقع ما تصمیمی که میخوایم الان بگیریم، ببینید تصمیمی که 5 سال پیش باید میگرفتی و نگرفتی و این عقبت انداخته.
یا یه تصمیم میخوای بگیر آقا دیگه من شروع میکنم. چقدر ما اهمال کاری چقدر اهمال کاری میکنم از شنبه دیدیم؟ از شنبه دیگه آره از شنبه و این اتفاقی میفته همینجوری جلو بفرم. من میخواستم این صحبتی داشته باشم در این خصوص. شاید خیلی از آدما این مطلبی که شما فهمیدید رو بدونن ولی نمیتونن مهارش کنن، جهت بهش بدن و کنترلش کنن. من شاید تو برخوردم تو دوستانی که همینجا هستن، حتی خود شما بارها دیدم این موضوعات رو که ترس هایی که در گذشته بوده باعث میشه حالا اون فیلتره رو بذارید، اون تعمیمه رو بدید و بقیه موارد دیگه تو تعمیه تصمیم گیری زندگیمون تاثیر بذاره. من می‌خواستم ببینم هر کدوم از اینا رو که میگید امکانش هست راه مقابله، راه تقابل، راه حل کردنش هم بفهمید که ما فقط فهرستوار نشنویم و بریم به هیچ کاریمون نیاد. راه حل مهمتر از راه کردن است. یکی از دوستان هم توی شما بودین تو آنتراک صحبت کردیم. واقعیت داستان اینه که کاملا صحیح میفهم. من اعتقادم اینه که اگر کاری قراره انجام بشه تو این حوزه باید عمقی انجام بشه. باید بیایم ریشه رو در بیاریم، تغییرات رو ایجاد بکنیم تا دیگه برای همیشه به امید خدا بتونیم بقیه مسیر رو بریم. مسئله که وجود داره، خب الان اینجایی که قرار گرفت در حال حاضر یک کارگاه 4 ساعته جهت شناخت این مباحث، درست شد؟ گام اول شناخته. همینو میخوام بگم، شما اگر گام اول و بعد نداری اون شناخت ایجاد نشه، خب چطور من میتونم با یک سری کارها ببین. خیلی موقع ما تو دوره ها این مباحث رو میگیم، بحث میکنیم و خیلی گسترده تر از صحبت ها. این اصلا میگم در حد فقط یک مثلا تیپ شخصیتی رو برای تو گفتم، یه جایی کاربرد داشت ولی خیلی کار داره که اونا رو بیاریم بالا هر کدومشون. یه جایی ما در وهله اول، من اعتقاد دارم خود شناخت یه قسمتی از کار رو انجام میده. 50% مسیر رو خود شناخت انجام میده. تو چون من دارم الان کدگذاری میکنم تو ذهن شما، یه سری کدا داره گذاشته میشه، سر جای خود شما متوجه میشید چقدر این جلسه به درتون خورده. یک جایی که داری تعمیم میدی بعد که او به ذهنت میاد که اوه تعمیم چرا میدم من، ربطی نداره، اگر اینجوری بوده نباید بقیه‌اش اینطوری باشه. پس خود شناخت یه قسمت. قسمت بعدی حالا باید با هم دیگه کار بکنیم. یه مدت زمان حداقل 6-7 ماهه میخواد، هر هفته بیان کارها رو با هم دیگه جلو ببریم. بعد قسمت مهم، بریم تمرین بکنیم. واسه خیلی از دوستانی که حالا دورهای قبلی تشریف آوردن، ما یک سری اقدامات عملی دادیم برای خیلی از دوستان، یک سری انجام دادن، خدا رو شکر زندگیشون تغییر کرد. یک سری هم فقط اومده بودن حامد سلیمانی رو ببینن، یا اومده بودن یه تیک بزنن، یا به خاطر دوستشون اومده بودن، یا به هر علت دیگه اومده بودن و اونا شاید تو زندگیشون فقط شناخته رو پیدا کردن برای پوز دادن یک سری تو مهمونی ها و به دوستاشون. میدونی خطای شناخته چیست؟ به خدا جدی میگن لذت میبرن. ما مثلا تیپای شخصیتی دیگه اسمش هم خیلی جالبه، یعنی خوراک پسرای جوان واسه مقصده. بخواهی نگاه کنم تو دلت میخوره به طرف کنجکاو میشه دیگه، تو این حالت کجا میدونی؟ میدونی؟ این یه قسمتشه. یه قسمتش آره ما بشناسیم، حالا بیام اقدامات عملیشو انجام بدیم. یکی دوتا تمرین جلوتر گذاشتم واسه این کار، ولی واقعا با یکی دوتا تمرین انجام نمیشه. ما خیلی هنر بکنیم تو این جلسه فقط این دهتا رو بتونیم توضیح بدیم. اوکی؟ بعد در ادامه انشالله دقیقش میکنیم. خب قسمت بعدی بچه، این فیلتره باعث میشه حالا ما نقاط مثبت رو نبینیم. شدیدن اعتقاد دارم، شدیدن اعتقاد دارم، ناظرم بشینیم بحث بکنیم. در اوج لحظه که تو احساس میکنی همه چیز، همه آوار رو سرت خراب شده، باز نقاطی هست که میتونی مثبتش نگاه کنی اگر بخوای. اگر نخوای میتونی تاج قربانی بذاری و بدبخ شدی دیگه، همش تموش. اگر بخوای نمیشه، میشه مثبت نگاه کن. این فیلتره حالا باعث میشه که تو اون شکلی نبینی، هم نقاط مثبت خودت رو نبینی، هم نقاط مثبت دیگران رو. متاسفانه چقدر اتفاق میفته، طرف هفته پیشم صحبت کردم کلی نقاط مثبت داره، یه فیلتر ذهنی اشتباه تو، یک باور غلط تو به خاطر یک رفتار اون شخص در مثلا 2 سال پیش
دیگه نقاط قوت اون طرف رو نمیبینی. اون فیلتر ذهنی میاد جلو، این همونی بود که تو مهمونیه، درست شد؟ این همونی بود که فلان کارو کرد و خیلی سوده دیگه، و حالا دیگه این فیلتر ذهنی متاسفانه جلو چشتو میگیر. جانم لطفا باید صحبت. خب جلسه قبل در مورد تیپ زئوس تایگاتی صحبت میکردیم، میگفتیم که آزمون میگه، بله، همیشه آزمون و خطر رو اعمال میکنن رو اطرافیانشون، حتی اگر که قبولش داشته باشن که این پسر لایق و مثلا وفادار من، همیشه نه دیگه، همیشه خطاست معمولا، اکثر موارد اینطور انجام میده. خب اگر این فیلتر منفی مثلا به یکی از بچه‌هاشون چسب، باورش این باشه که این ویروس است، این پول به باد بدست، لیبل بزنه جلو دقیقا. خب بعد برای این که بخواد این قاعده رو تصحیح کنه، شما میگی مثلا این فیلتر ذهنی رو پاک کنه، خب باید قطعا دوباره از طرف آزمون بگیره و این دفعه طرف سر بلند از اون آزمون بیرون بیاد. اینکه شما میگی که مثلا دیگه ما این دید منفی رو نداشته باشیم، خب اون طرف مقابل اون اتفاق بعدی که باعث این ذهنیت شده، باید مثلا طرف یه کاری کرده باشه که شما فکر کنید عوض شده یا تغییر پیدا کرده. متوجه منظورم میشین؟ سوالمو میگم که شما بگیم این آدم دزد مگه خلاف ثابت شه؟ حالا ممکن باید خلاف ثابت شه که واقعا دزد نیست. اوکی، همون شد. بله بله، لطفا بدین ببینیم آقای رضایی جوابش میشه. من در جواب این دوستمون خواستم این مطلب رو مطرح کنم. شناخت با فیلتر فرق میکنه. یه زمانی هست شما از یه شخصی شناختی رو دارید که این آدم مثل خودشون پول به باد ده، واقعیت همینه، شما شناختتون هم پای و مایه واقعی داره، ولی موضوع اساسی اینه که ما موقعی که بحث فیلتر میکنیم ما تعمیم میدیم همه چیو، ولی موقعی که بحث شناخت میکنیم راجع به اون موضوع خاص، مثلا شما کسی که پول مثلا به لحاظ مالی ضعیفه یا مثلا سرمایهش رو از دست میده، شما نمیتونید یه فیلتر بذارید که پس این آدم بیورزهیه، این آدم ممکنه توانایی و قابلیت داشته باشه، نه در زمینه یه تجارت ایشون میتونه استادکار ماهری باشه، آدم بیورزهی هم نیست، توانمندی خوبی داره و میتونه تو اون جنبه موفق باشه. فیلتر گذاشتن یعنی کلی دیدن ماجرا و اون آدم رو برچسب بی‌عرضگی زدن بهش. آفر، دقیقا نمیتونه. اوکی، و یه موضوعی که الان من اضافه بکنم، یه جایی هم حتی آقای رضایی ممکنه طرف اصلا شمع اقتصادی خوبی هم داره. خب من یه جمله فوق‌العاده‌ای رو از یه دوستی شنیدم و خیلی کمکم کرد تو زندگی، دوست دارم براتون بگم. میگه شرایط حاکم بر تصمیم گیری هیچ کجا سخت نمیشه، اینو باید با طلا بنویسید. شما تو مثلا دو سال پیش یک شرایطی بر ذهن تو حاکم بود که این تصمیم رو گرفتی، چیزی که ثبت شده یک امضاست و یک تصمیم از شما. شرایط اون روز، اخبار چی داشت میگفت، دوستا چی بهت میگفتن، زنت به چی میگفت، اجاره خونه عقب افتاده بود، اینا شرایط حاکمیه که هیچ کجا ثبت نشده. و ممکنه سر یه همچین مسئله حالا یک آلودگی ذهنی از یک شخصی برای ما ایجاد بشه. حالا این اقتصادیشه میتونی تو رفتار ببینی، یک شخصی اون روز به خاطر کلی فشار بلند شد این کار رو کرد، درست شد؟ این حالا فیلتر است که حالا کلی میبینه به قول آقای رضایی، دیگه نمیتونی ازش کنار بیاد و اون فیلتر رو برداری، درست؟ حالا یه جایی هم یه صحبت هم راجع به زئوس داشتی، حالا فیلترها رو میتونه عوض بکنه، بیاد حالا فیلترهای کمرنگتری رو بزنه اگر بخواد اون آزمون رو بگیره، همش دودی نبینه، کم رنگ. حالا آقا من دیگه شفاف میتونم به تو اعتماد بکنم، که معمولا زئوس این کارو میکنه وقت طبقاتی دیدنش، نمیاد یه تو رابطه گفتم مثلا آسانسوری برخورد نمیکنه، من همین الان بیام آسانسوری بیام تو رابطه با شما طبقاتی. اوکی، مرسی. خب بچه‌ها بعدی بی توجهی به امر مثبت که میخوام ببین عواقبش چیه، یه ذهن منفی نگر چی کار به ما میکنه که یه خطای شناختی ایجاد بشه. عدم توجه به جنبه‌های مثبت زندگی خودش که یه توضیحاتی دادیم خیلی ربط پیدا میکنه به توضیح قبلیمون. گفتیم یک جایی شما این همه نقاط مثبت داری، متاسفانه به خاطر اینکه نمیتونی نقاط مثبت خودت رو ببینی، هی هر روز داری ضعیف‌تر و ضعیف‌تر و ضعیف‌تر میشی. یه بابای دیگه بیرون نگاه می‌کنه، بابا تو خیلی قوی. همین الان تو بیزنسی که ما داریم انجام میدیم، کسانی که میان پیش ما با هم دیگه بالاخره یه
بی تو بی داریم، یعنی بیزنس تو بیزنسی انجام میدیم، اونا دارن کار میکنن، ما هم کار میکنیم، وابسته به همین با هم دیگه داریم جلو میشیم. خیلی جاها ما این نقاط رو نگاه میکنیم و میبینیم بابا تو خیلی بیشتر از صحبت هم جای رشد داری، چرا انقدر خودت کوچیک میبینی؟ نقاط مثبتتو بیشتر ببین. ضمن اینکه در همه باز تکرار میکنم، در همه جنبه ها هر جایی تو احساس میکنی اوج ته چاهی، باز جایی هستش که یه حد درقل خدا رو شکر نفس میکشی، خیلی ها بیستن. درسته؟ اصرار به بی اهمیت بودن حتی دستاوردهای خودشون. بچه ها این خطای شناختی که الان بحث کردیم، یه دقیقه با عزت نفس برید جلو، یه دقیقه برید فکر کنید به عزت نفس. یعنی ما الان اومدیم راجع به خطای شناختی داریم صحبت میکنیم، دنبال راهکار هم هستیم، بهتر ریشه رو درست بکنیم. ریشه عزت نفسه. این یه دونه درست بکنی، اونو درست بکنی. بعد خطای شناختی 10 تا نیست که، این 10 تای مهمی بوده که منتخب شده، خیلی زیادتر این صحبت هست. عزت نفس رو درست بکن، کل این مسئله یواش یواش حل میشه و دیگه ما اون مشکل رو نداریم. خب حالا میخوایم یه تمرین انجام بدیم. تمرین دوست داریم دیگه، نبینی کنم یه تمرین انجام بدیم واسه عزت نفسه که اون ریشه اصلی رو انجام بده و بعد بریم بقیه موارد دیگه رو بشناسیم. خودکار کاغذ بیارید. کاغذ اگه دوستان میخوان بهشون بدید. کسی کاغذ میخواد؟ اوکی؟ خب میخوام شروع کنیم. خب بچه ها خیلی ساده است و خیلی هیجان انگیز. 20 ویژگی مثبت خودتو بگو. از هر نظر که فکر میکنی. آره لطفاً بنویس. بودی؟ خب هر کی 20 بشه جایزه. اگه 40 بشه تعریف شاید داشته باشه. کسی سوال داشت؟ بکنم 40 بشی که دو برای چهل بشی چهار من جای شما دنست زیاد بالا سوال. اوکیه مرسی. خب بچه ها نوشتیم کی 20 شد؟ جدی؟ آفری؟ جذبه رفتاری بودی؟ من کشتیم. آه تقلب داشتی؟ نه من نبودی. همه رو داشتی آره؟ اینجا اومدی گفتی؟ اینجا نایمدی. بیا الان بگو. بیا بگو. و همونجا بشید و بگیم خب بیم خواهیش بگو ببین اول یه معرفی بکنم. واقعا معرفی اسم فامیل سمیرا حسینی هم اسم فامیل. خب اوکی اصلا نمیدونم که حالا این جزء ویژگی مثبت حساب میشه. مثلا این که حالا چون شما هم اشاره داشته اینو یادم رو مثلا زبان انگلیسی خوبه یا مثلا با زبان فرانسه آشنایی دارم، این دوتا هم آفرین دقیقا همین دوتا. بونجو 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 من طور کرده بونجو دیگه. بعد سومیش میشه ساده هستم، با وجدان هستم، خودم و رفتارم رو تجزیه تحلیل میکنم، علاقه من به یادگیری و رشد هستم، آدم تمیز و مرتبی هستم، مسئولیت پذیر هستم، عزت کلام دارم، خوش اخلاقم، مهربونم، شوخ‌طبعم، باهوشم، منطقی‌ام، صبورم، انتقاد پذیرم. یه خود رو نفس بگیر. صبورم، انتقاد پذیرم، دارای نظام ارزشی یعنی چارچوبه دارم. بعد دوست داشتنی هستم، به مردم‌ها کمک می‌کنم و قابل اعتمادم. بچه‌ها دست بزنید بچه‌ها. مرسی. دیگه کی میخواد بگه؟ شما بذار من. من اینقدر فلسفی نمیدونم. الان میشنویم شما رو میشنویم. سوالی کی بود 32 کا؟ 32 کی؟ آفرین. نخکم بود دیگه. خب بگو. زیبا هستم، اجتماعی هم، خوشپوشم، به چند زبان مسلطم. آفرین. زبان ها چی ها؟ انگلیسی، ترکیه، استانبولی، یه نادان فرانسوی. آفرین. خب مسافرت خارج از کشور زیاد رفتم، البته به یک کشور و به مقصد بیزینس. کجا چی؟
نه ترکیه وارد پوشه کرد. پوشه خب. سال هاست از 15-16 داره. بله بله بله. میتونم برم خرید کنم بیرون. خوش کرد. سلام. خوش بود. مگه نگفتی استانبولی؟ خوش بود. خوش بود. سوال چی بود؟ سوال ترکیه و آذری. یه میسه. آذری. زینه. خب بگو. خانواده با اصالت دارم. اسپانیایی. نه همون وقتی که هم جلسه شما اسپانیایی خیلی راحت آدرس ها به خاطرم میمونه. راستگوام. به کجا فکر کرده؟ خب. راستگوام خیلی مرتبم. هم میگن خیلی مهربونی. اهل کارش خیلی هستم. به یادگیری خیلی اهمیت میدم. یک ارزش بالایی دارم. در کار مارکتینگ موفق بودم. یعنی کار فروشندگی رو خوب بلدم. در تدریس مهارت دارم. کامپیوتر رو تا جایی که بتونم هم در یادگیریش و هم در تدریسش موفق بودم. در کار گروهی ها سرشته دارم. ماشاءالله. ادامه داره؟ بله، ورزشگاه بودم، مدال دارم، یه مدال کشوری دارم، یه مدال استانی دارم. آفرین، چه رشته‌ای؟ مال خیلی وقت پیشه. نه، مال قوای جسمانی طلای استان دارم، سوم کشور شدم، بدمینتون تیم شهرداری سوم شدم. آفرین، خب. بعد اهل کشف جاهای جدید هستم، انعطاف پذیرم. با نظرات افرادی که با هم از نظر فکری خیلی متقایر هستن صرفا مدارا کنم. آه یه سوال الان نوشتی؟ بله. خیلی خوبه. علتش میدونی چیه میگن؟ بعد شوهرم میگه تو خیلی اعتماد داری، تو خیلی خودشیفتی، تو افراد خیلی اون راضی. خب دارم دیگه، شما اگه داشتی می نوشتی ازم خواست داشتی بشی. آلی خوبه خوبه. یه درست رو زنیم برای رو خب کسی بودش که واسه اولین بار به این قضیه اصلا فکر کرده باشه؟ اوکی چند تا نوشتی؟ تقریبا 10. بعد الان ایشون و دوستامون گفتن بیشتر شد تو ذهنه؟ آره. این تعمیم برای این که من فکر می‌کنم که بیشتر که باشه. آره. آره. اول بگو بعد بقیه موضوع. در کارهای جدید موفق عمل میکنم، قدرت تجزیه تحلیل فوق‌العاده‌ای دارم، تو محیط خودم رو تطابق میدم، اعتماد به نفس بالا دارم، تو زمینه‌های مختلف دانش دارم، روی لبه تکنولوژی حرکت میکنم، قیافم خوبه، زبان انگلیسی بلدم، مهربونم و ساده. آره خب چیزی که حالا بعد دوستان گفتن به نظر اومد که بیشتر داشتن رزومه خودشون هم گفتن که خب حالا من چیز بسن که بخوای آدم چی میگن بخواد در مورد اینکه قبلا من چه موفقیت هایی به دست آوردم بخواد چیز کنه. خب واسه همه ماها خیلی چیزای زیادی داریم که بخوایم بگیم. آفرین. خب نمیدونم حالا آیا اینا رو واقعا جزو جیبه‌های مثبت آدم ببین میگیرن. ما کاری که میخوایم انجام بدیم هدفمون که اینجا فقط یه تمرین ساده است، اصل کار میمونه زمانی که واقعا بشینی روش فکر بکنی. یکی اینکه امروز این تمرین انجام بدی تمومش نکنی، الان 10 تا نوشتی، یه کاری بکنی تا هفته دیگه 100 تا بشه. هست، یه چیزی نیست که بخوایم دروغ بنویسیم. ما انقدر تو زندگیمون نقاط مثبت داریم، انقدر تو زندگیمون کارهای بزرگی انجام دادیم، خیلی از موقع خودمون زدیم خودمون رو یتیم کردیم، خودمون زدیم خودمون رو تمام اون دستاوردهامون رو با این داس انگار زدیم از زیر چیدیم انداختیم اون. کسی هم میاد به تعریف میکنه میگه بابا تو خیلی خوبی، خیلی زیبایی، خیلی هدفمندی، خیلی به دنبال چیزای مثبت هستی، خودمون هم یه عزت نفس پایین بشه. باورش نداره. دوستان گل من، باور ما زندگی ما رو میسازه. یا ما اینو میپذیریم یا تا آخر عمری به شک میکنیم. آخرین روز که داریم میریم قبطه میخوریم که من چرا باور رو تغییر ندادم. هر چی که باور بکنی تو زندگی تجلی پیدا میکنه. من بارها این مثال رو زدم، باز هم میگم، ماشین تو بخوای عوض کنی تصمیم میگیری اون ماشین رو بیشتر خیام میبینی. هست یا نه؟ میخوای هدفمند بشی، میخوای آدم بزرگی بشی، به این چیزها فکر کن، با آدمهای بزرگ بشین و بلند شو. بعد از یه مدتی میبینی شبیه به اونا شدی، تموم شدی. میخواد عزت نفس بیشتر بشه، اصلا کلاس هیچ وقت نره. با آدمهایی که عزت نفس بالایی دارن زندگی کن. بعد از یه مدتی همه اینا تاثیر میگیره.
قانونی داریم تحت عنوان 5 به اضافه 5. چی میگه؟ میگه زندگی امروز تو برآیند 5 نفری که در 5 سال گذشته بیشتر باش معاشرت داشتی و درآمد کل زندگی رو. حالا درآمد و مدل برخورد و تیپ و قیافه و هر چیزی که بگیشو میکنی، رفتار و اینا، 5 سال آینده برآیند اون 5 نفری میشه که در از امروز انتخابشون میکنی باش معاشرت کنی. آخر هفته ها با کیایی تو بیزینست، همکارات کیان، موقعی که سلف میخوایم بریم، موقعی حالا دوستانی که شاغل هستن، پیش کیا میشینی؟ پیش کسایی که شروع میکنن کوک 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 این چه کاریه، خدا لعنتشون کنه، فقط دارن از ما پول میگیرن؟ یا پیش کسی میشینی میگی چقدر فضای کار داری؟ من دارم یه سری کارهای جدید، یه سری ایده ها آوردم، میخوام به مدیر فلانی بگم این ایده ها رو پیاده بکنیم، اینجا رو بکشیمشون بالا، بعد مطمئن بشید 5 سال دیگه چه ارتقای پیدا میکنم. این چیزای ساده است. یه ضرب المثل هست که میگه اگر میخوای ثروتمند شوی با انسانهای ثروتمند معاشرت کن. منظورش هم فقط پول نیست. اگر برای این حدیث رو هم داریم که مؤمنی بیشتر به درد شما برای معاشرت میخوره که آگاهی شما رو بالا ببره. بیشتر ببره. یعنی اصلا احتیاج نیست که کسی بگه به اون انسان مثلا. من یه دوست دیگه رو دوست دارم که بخونه و بریم از این مبحث رد شیم. بفرمایید. پنجتاش هم بلند بگم. من دروغ نمیگم اصلا. آفرین. سعی میکنم خیلی واقعی باشم. واقعی باشم یعنی چی؟ یعنی که تظاهر نمیکنم، تعارف نمیکنم. خیلی نگران اطرافیانم هم. اوکی. و حیوان دوستم خیلی. و البته این چیزایی که بقیه گفتن خب مثلا فکر میکنم خب خیلی اضافه میشه، ولی فکر میکنم مجازش حساب نمیشه. چرا نمیشه؟ من گفتم ریز و درشت، هر چی که احساس میکنی تو در وجود خودت مثبت میبینی و بنویسی. خب اونا برتر از دیگران نیست، هستی که آدم باید داشته باشه. قرار نیست برتر از دیگران باشیم. مثلا بزن مثلا بگو مثلا زبان بلد بودم. خب خیلی بلد هستم. این چیز مثبتی حساب میشه. من بگم من شده ببین دقت بکنید، ما الان بحثمون تو این قسمت، اینا خب خیلی مبحثایی که میشه راجبش فکر کرد. ما تو این قسمت میخوایم ریشه یابی بکنیم که چقدر ما چه نمره‌ای داریم به خودمون میدیم. درست شد؟ خیلی از آدم اصلا ربطی به چهره نداره که خوبه یا بده. چهره خوبه اینجوری آینه پاشو میبینه حالش به هم میخوره، چهره بده از نظر خیلی ها این خودشو میبینه لذت میبره. خیلی خب بریم جلو. لطفاً این تمرین رو ادامهش بدید. برای خودتون میگم، برای من که دیگه فایده نداره. به جایی که بشینی اینقدر به اون قسمت‌های بد نگاه بکنی، آقا ما اینو نداریم، ما پول نداریم، ما چیکار بکنیم، بشین نگاه کن چقدر تو نقاط قوت داری. من ازت خواهش می‌کنم راجع به خودت مطالعات رو زیاد کن. تنها جایی که تو هر چقدر روش سرمایه گذاری بکنی چندین برابر واسه تو پول میاره خودت. قلوب بکنید میشه همون خودشیفتگیه دیگه. یک جایی آره. ببین یه دونه کاغذ سفید دارید برام بدید صاف باشه. نه همه هست نرس. نه ما متوجه میشم چی میگن. اما میگم ببین این الان یه کاغذ سفید صافه. خب این الان دیگه صاف نیست، تا شد دیگه. درست شد. چیکار کنیم این صاف شه؟ زیر فرش اوتو کنیم دیگه. نصفش. چیکار کنم؟ قلوف کنم. درست شد؟ برعکسش کنیم. میدونم بیا به این یاد کنیم. این همونه. یه جایی میبینی ببین من دانشجو دارم، عزت نفسش خیلی پایینه. این الان قبل چیز گفتم، گفتم اینجا من به تو میگم این چیزی به نام عزت نفس، ای بابا یه دونه هم که با فکر داریم نداریم یه کلا خدا بده. اون اتفاقا حالا باید بگی بابا همونی که داریم، این 5 تا که داری میگی همون 5 تا خوبه، همونا رو نگه دار. نه تو زیر 30 تا نوشتی نه نداری. متوجه این یه جا اگر میبینی اون ضعیفه آره قلوب کنی برعکسش بدی. درست بود؟ خواهش
نه بالاخره یه هرمسیه که کمک میکنه. جنس من یه چه کلاس میرفتم حالا دوباره نگم سرم. یه گان باید دوستو بگیرم بذارم پالیسه زود نگو چون کار میرم یه چه کلاس میرفتم میگفتم که نظر استاد کلاس این بود میگفت خانم ها بعد از هر تعریفی یکی از اشکالاتشون اینه که مثلا من بهشون میگم که امروز چقدر خوشگل شدی نه با واسف سر رو بدیم آش داشت قیافه مثلا به جای اینکه تشکر کنن خوشو تخریب میکنن آره برعکس آقایون داداش میگه بابا ماشاءالله این چیزه آره عکس فلان زدن مثلا من میگفتم این نکته رو چون واقعا میبینم مثلا اگه ایشون یا مثلا یه نفر من بگه مثلا چقدر رنگ روسری داره میگه اینه که 10 سال پیش 2000 تومان مثلا خوش خیابون خرید نمیگم دست شما خیلی ممنون دست شما درد نکنه متشکرم خانم ها فکر کنم قضیه اعتماد به نفس و ویژگی های مثبت در خودشون اینو کمتر میبینن و به ما تو اون کلاس یکی از مهارت هایی بود که هر موقع شما تعریف میکنید بگید متشکرم بله مجرد چه قبل هم رجوعی صحبت کردیم هی توضیح بدونم چه اینقدر خوشگش دارم خوشگش دارم خوشگش دارم خوشگش دارم اوکی هی اون نوازش نمیدونم فلان و اینا یه خورده ادامه بدی میره تو جلسه گذشته اون این داستانه ولی این استادتون عالی بوده که اینقدر تفکیکات جنسیتی رو خوب از اون کفشه یادمه پاشنه پا بوده خیلی خوب بریم جلو بچه خطای پنجام خیلی موقع ها ما نتیجه گیری شتاب زده داریم بدون اینکه هنوز کل داستان رو بیان کنار هم بذاریم همه جوانه رو بسنجیم بر اساس اون چی که باور داریم اون خطای شناختی که داریم یه نتیجه گیری سریع میکنیم توی گوش دادن خیلی راجبش صحبت کردیم درست شد؟ یعنی اون موقعی که تو باید گوش کنی طرف مقابلت چی میگه داری چی کار میکنی؟ جواب آماده ای که خطای شناختی داری آماده ای که این تموم شد بابا بگو آه اینه خب بابا اینه که داری میبینی گذشته بوده این شکلی بوده این الان یه سی جدید داره به تو میگه تو هم لطفاً آنالیز جدید داشته باش تفکیک کن حالا جوابشو بده درست شد؟ همون پس... مکس 5 ثانیه‌ای که اونجا رفت بده آفرین گفتم یه مکس 5 ثانیه‌ای بکن یه خورده فکر بکن میخوای نظر بدی اون تو نظر بدن بعدش نظر بده شتاب زدن عمل کردن همین میشه بعد از این مدتی اگر ما خیلی خطای شناختی رو انجام بدیم دیگه ما رو جدی نمیگیرن این خیلی بده تو زندگی شما به عنوان یک زن به عنوان یک شوهر به عنوان یک بچه خانواده 4 بار این کارو بکنیم یه بابا این که اینا یکی همینجور هوا حرف میزنه بعد یه تعویض نمیگیره بعد تو یه عضو خونسایی تو اداره تو خونه میشی که خوب نیست پس اگر نتیجه گرایی در واقع ناپخته باشه بدون دلیل محکم ما میایم سر هر چیزی نظر میدیم و نتیجه میگیریم که اصلا چیزی جالبی نیست و یک ذهنخوانی افراطی در ما اتفاق میفته من میدونم این اگر این کارو کرده قطعا بابت این مسئله هست من میدونم این هر وقت این کارو میکنه میخواد به من توهین بکنه یارو جلوتر داره که یه سری مثلا اون ور سالون اون ور کلاس یه اتفاقی میفته این یکی معذرت خواهی واقعا ببخشید چی رو ببخشید مگه تو کردی این کارو کمبود عزت نفسی به تو ربطی نداشت نه گفتم در جریان باشی یه موقع ما دلگیر نشی با تو چی کار دارم؟ نه فهمی ببخشید خوشی باید سلام ببخشید میخواستم ببخشید به بچه چی رو ببخشید؟ من خیلی موقعات مثلا دیدید الان نبتی کمتر اتفاق میفته شما رو ها میفته مزاهم میشونی من که نه کنم بعد زنگ میزدیم مثلا مزاهم نمیخواستیم بشیم خب اون موقع کالوراردی نبود با یه نفری میخواستیم حرف بزنیم که او بر نمیداشت اوکی یکی دیگه مثلا ببخشید آقای فلانی هست یه اسم علی بعد طرف گفت ببخشید نه تو من زنگ زدم اینجوری شد چرا میگی ببخشید این اتفاق البته اونها لفظیه خیلی خوبه کالوراردی اومد این مشکل اصلا برطرف یا یه جای پیشگویی منفی میاد سراغمون راجع به خودمون و راجع به دیگر میدونید خیلی از متاسفانه خیلی از اتفاقاتی که در آینده که امروز آینده گذشته ماست یعنی ما اون زمانی که درس می‌خوندیم ساخته شده امروز رسیدیم به اینجا خیلی از اتفاقاتی که امروز باعث شده عزت نفس ما بیاد پایین به خاطر معلمینی که متاسفانه عاشق نبودن معلمینی که فقط اومده بودن پول در بیارن معلمینی که حوصله نداشتن و یه تشریحی به ما زدن من خودم سالها راجع به زبان گفتم بکنم براتون ولی بازم تکرار میکنم یک آلودگی ذهنی ما رو گرفته بود اسم زبانمون رو فرار میکرد
قشنگ یادم دوره راهنمایی سر زبان یکی برگشت میگه یکی از استادای زبان معلمای زبان ما رو مسخره کرد تو کلاس. کلاس گذشته بود از تایم اون سواله، مثلا دو جلسه قبلش دوودازو گفته بود. هی میگفت آقا ما دوودازو نفهمیده بودیم. ما یه دفعه بلش نمیدم آقا ببخشید، استادم نمیدم آقا ببخشید ما بگیم گفتم که دوودازو چه فرقی با هم داره. این یه نگاه ما اینجوری کرد نگاه کن میگه لیلی زنی اومد. آقا همه بچه ها شروع کردن خندیدن. این زبان واسه ما شد یک فاجعه بزرگ و بعد از اونم همه با 10 و 11 و اینا حیرت میشد. بعد اومدیم تموم شد اصلا درسه، گفتیم بریم ببینیم حالا این داستان چیه. رفتم دیدم واقعا چیز سختی نیست آقا، اصلا اون چیزی نبود که اون زبان واسه ما. حالا رفتیم من برادرم هنوز که نمیدونم دو تا زبان دیگه یاد گرفته ولی انگلیسی هنوز نتونست. با اینکه کلاس میره یاد نمیگیره. این فقط لازمه زبان نیست، دقت بکنی تو ریاضی چی نمیشه، تو هیچ از هر نظری یه تشر این شکلی یه دفعه میبینی متاسفانه این بلا سرمونه. پس این پیشگویی ها خیلی جاها بچه ها پیشگویی ها میتونه از طرف دیگران باشه، خیلی جاها ما خودمون به خودمون پیشگویی داریم. یه گفتگو درونی نشستی اونجا میگن تو جمع بلند شو حرف بزن، کی حالا مشکل دارم تو جمع حرف بزنم؟ یعنی بالا دیگه در درست یه دقیقه فکر کن مونولوگی چیه؟ معمولا اینه که برم زایه میشم، برم چی میخوام بگم، برم الان تو بغ میزنم، درسته یه مونولوگ دیگه. پس این هم پیشگویی است. خیلی موقع ها ما توی حالا دوره هایی که راجع به سخنرانی میبینیم طرف میاد اون چیزی که فکر میکردم نیست. و خیلی جالب براتون میگم، خیلی عمیق و مهم، گفتم ذهن ما چیکار میکنه؟ تعادل حفظ میکنه، درست؟ تو خودت حرفی که به خودت میزنی باید به خودت ثابت کنی دیگه. میگن انسان ماشین اثبات باورهای خودشه. همین که میگی من الان بلند میشم زایه میشم، بلند میشی زایه میشی. و یه چیزی در درون دیدی گفتم من چرا گفتم بلند نشم؟ میگن 17 بار بعد اینکه خودتون بگفتین یه چیزی قوی تر به مارک فیشر اشاره میکنه دیگه، میگه کلام تو اسای معجزه اسای توست. و اون زمانی که تو هر چقدر به خودت نفوذ کلام مثبت بزنی، 17 بار داری نفوذ کلام مثبت بزنی، تو بهترینی، تو بهترینی، تو موفقی، تو موفقی، زندگی از هر جا بهتر میشه. هر روز سمینا رو میگی به خودت، یا یه روز دیگه شروع شد بدبختی، بیچاره این چیکار کنی، ما ضعیفی، خوش بالا اونایی که پول دارن، خوش بالا اونایی که میتونن، همه اینا هم هست. میگن دیگه مثالش یکی از مثلامون هست که میگن یه معلمی رو خواستن دیگه امروز کلاس تعطیل کنه، هر کی رسید که هر چقدر زرد شد، یکی رسید او حالت استاد حالت بده، شنیدین دیگه، راهی بیمارستان شد طرف. بعد میری تو آینه نگاه میکنی خودت هم باورت بشه او راست میگه، نکنه حال من بده. این اتفاق میفته چه بخوای چه نه. حالا دبیرستان با من هم کلاسی نبودید، خب یه جایی رو تو این حالا ذهنت که رسید حالا این به من، خیلی از اینا رو به خودمون میگیم. این بعد من آره شما احساس میکنید گرم من هم خیلی حالم بده، آره خسته شدم، معلومه بچه ها هر چی بگی باور است، هر کاری بکنی باور است. قدرت ببین باورتو قدرت کلامتو میاره و کلامتو میبره باورتو میسازه. که ما هر چه قدرت تاثیر سازی بیشتر داشته باشیم قطعا تو زندگی موفق تر. بفرمایید. خواستم یه چیزی راجع به باور بگم. بله. ما بزرگم مریض بود، این آخر عمرش خیلی قرص خواب دلش میخواست، میگفت به من قرص خواب بدید، بعد واسه ضرر داشت. ما یه سری اسمارتیس گرفته بودیم، بعد به این بنده خدا دادیم، این قشنگ بهش باور شده بود که این قرص خواب وقتی میاد میخور تو دو روز میخوابید. چون کارتو مثبت بوده تشویق میکنم، ولی دروغ بود. اجازه بده قرص شکر علکی دقیقاً لطفاً اینو بگید. دیدیم این دکترها به اون خوب میشه همونه دیگه، تو هم پزشکم که بله هم هست، همچه داروی هست استفاده خواسته، من هم مجرده استفاده بشه، دارو نمیم، پلاستیک تو میدن همینجوری؟
آره اجاره آقا من نری دکتر نکنه چیزی گفتین یه پلاسیبو رو بسیار خب پس بچه‌ها خیلی جاها ما داریم پیشگویی می‌کنیم بر علیه خودمون لطفاً تمومش کنید میدونید 97% حالا یه عدد دیگه درصد نگیم آره دوست ندارم ولی اینو نوشتم درصد خیلی بالایی از ترس‌های ما هرگز اتفاق نمی‌افتند هرگز اتفاق نمی‌افتند اینقدر ترس نداشته امروز همون دیروزیست انتظارش رو کرد نه جدا امروز همون فرداییست که نگرانش بود سوتی دادم ها فردا همین امروزیست نه والا ریزرد شدم نه پیشگویی سیاه راجعه من نداشته باشه این کلاس تا تشت جلو میره حالا هیوی و یه پیشتابه در مورد دیگران بچه ها که توی بیزینس و تو فروش خیلی تأثیر بذار خیلی از آدم ها هستن تو فروش بلد نیستن فروش رو طرف میاد از ظاهر تو باقی این خریدار نیست بابا چهار کلم باش حرف بزن و اگر کسی من الان میگم کسی اگر پاش رسیده به همچه کلاسی قابلیت این رو داره که سالها این کلاس رو داره اگر نمیمونه فروش ضعیفه درسته؟ کسی اگر اومده توی مغازه‌ای داره سوال بپرسه قیمت بپرسه میتونه بمونه و میتونه خریدار باشه و میتونه سالها دوباره برگرده و این پیشگویی هست این پیشتاوری هست این آلودگی ذهنیه باید حل بشه باید قضاوت های نابشه تایم تنمه هست نه جلوتر اگر تایم بود حتما خواهش ده خب بچه خطای ششم چون چهار تا دیگه مونده نیم ساعت وقته چیه بچه ها؟ درشت نما نه دیگه ببین راجع به اتفاقات زندگی چه اسمی میذاری تو ذهنه اون داره به تو نشون میده چقدر اگزاجره است آره تلفن مثلا طرف زنگ میکنه برنمیدونی نمیدونی چه فاجعه ای سر من نیم ساعت بعد مثلا دو روز بعد میگم تلفنه بود مثلا یادت نیست ولی تو هی دائما واسه خودت داری مشکلات از یه کاه کوه میسازی هی درشتش میکنی ببین رو مشکلات زندگی چه اسمی داری میذاری هر چقدر که این اسم بزرگتر باشه ما هر چقدر بزرگتر بشیم خم ابرومون کمتر میشه اوج اتفاقات میفته یه نگاه میکنی میپذیری دیگه بابا اوج اتفاقات از دست دادن دیگه از دست دادن عزیزات دیگه و تو اوجش هم خودتی دیگه بیشتر از این که نداریم که مال تو ببرن و اینا دیگه خنده‌دار بودن برابر اونا چی میشه یه انسان اینقدر بزرگ میشه حتی عزیزاش از دست میره به جایی که خیلی کارهای دیگه بکنه که متاسفانه نشون دهنده کوچیکیه میان میگه یه مدتی در واقع مدتی بود که باید با هم زندگی میکردیم و اون رفت پیش من حالا هرکی به اعتقاد بکنش داریم دیگه چقدر توی مثال ها هست و تو واقعیت هست میگه طرف سر کلاس بود این اتفاق بود هم پسر از مهم میگه من کلاس هم باید برگزار کنم بعدش بیارم اون بزرگی میکنم تو بیداری قهرمان درون میگی ما این به مرحله درونک میرسه این ول میکنه دوباره از اول مرحله از معصومیت میره تو درونک چقدر دلم واسه این کلاس تنگ شده شیش هفت ماه برگزارش نکرد بریم جلو پس بچه ها بزرگ دیدن مسائلی که میتونه به راحتی حل بشه ما یک دید فاجعه آمیز در واقع نسبت چی داریم آنالیز افراطی میکنیم حتی رفتار دیگران رو خیلی تو میدونی طرف چی کار کرده این تو خانم هم حالا یه زیشتر میشه بعضی وقتا ببین این آلودگی ذهنیه که بگیم خانم ها آقایون گفتیم تیپ ها رو شناختیم گفتیم که خیلی تیپ ها این شکلی خانم ها خیلی تیپ ها آقایون هم ربطی هم نداره بگیم همه زن و همه مرد ها این بزرگترین و اشتباهترین مدل فکریه ولی میتونیم بگیم که تو این جنس بیشتر دیده داره میشه آقایون ممکنه مثلا برای این مدت زمان یه هفته ای با هم دیگه مجلدی برن یه جایی خوش بگذره این آمار همشون هم من گردم دوستشون هم بداره پیدا بود بقیهشون نمیگم خودتون در جده اصلا داره چه فرمونه؟ بیداری بیداری قهرمان درون یه قهرمان در درون ماست که باید بیدار بشه متده و حالا داریم کلاس های غیر حضوریش هم ضبط میکنیم انشالله در اختیارتون قرار میدن خیلی کمک کننده است یعنی هر جای زندگی میذاریش ببینی آقا داره کار میکنه کجا تو یتیمی، کجا معصومه، کجا جنگ تو باید فعال بکنی
کجا حامی باید بگیری، کجا باید جستجوگرتو قوی بکنی، همه اینا رو با هم دیگه ان شاءالله یاد بگیر. کجا زندگی تو داری حکومت میکنی، حاکم شدی، خیلی فوق العاده است این کتاب. که اون ریفرنس ما هم در واقع کتاب اصلیش. من نامگذاری اشتباه که براتون گفتم. یه جای دیگه بچه‌ها خطاهای در واقع خطای بعدی که راجع به خطای شناختی می‌خوام بگیم، اشتباهیه که ما توی استدلال‌های احساسی مونده. چی میگه؟ کی میتونه الان راجع به استدلال احساسی بگه بچه‌ها؟ اینکه تفکر نشده یه چیزی. به جایی که از اون نیمکره استفاده بکنه که منطقیه، نیمکره سمت چپ، میای کل زندگی رو میبری، درست شد؟ متاسفانه. و اون اتفاق میفته که استدلال‌ها احساسیه. هر چی که من احساس بکنم احساس میکنم واقعیه. من حالم خوب نیست، پس قطعا تو این فضا یه چیزی اینجوری می‌دونی همه چی رو بست میدی. یا یه جایی میگی که من اگر حالم خوب نیست به خاطر شما هاست. یه جایی شما ها دارید یه کاری میکنید، چرا حال من باید الان بد بشه؟ شما دارید یه امواج متفاوتی به من میفرستید. این چیزایی که وجود داره من احساسم نباید این شکلی باشه. بعد میندازی گردن این بابای دیگه. خیلی بد. درست شد؟ لطفا بدید میکروفون. میکروفون؟ آها اینجا میکروفون بابا بزید. من اسمشون رو بردم میشه کاتش هست. آره لطفا کاتش. آره اگر افتاده بود این قسمت خب بفهم. فکر میکنم ولی احساسات راهنمای خوبی هستن. به هر حال داره به تو میگه داره یه اتفاق میفته، چه این واقعا از یه کسی میاد چه از درونت میاد. حس ششم میگی؟ نه بس حس ششم هفتم. آره شه هفتم هشتمه. احساسات به نظرم همیشه راهنمای خوبی هستن، نگم اگه مهمتره راهنما. راهنمای خوبی هستن که ما ببینیم واقعا داره چه اتفاقی میفته، بعد استدلال کنیم. آفرین. اینو نگاه کن، همین قضیه که بعد حالا شروع کنیم، اونا که خطا دارن اینو متوجه نمیشن. یعنی که آقا من احساسم داره اینو میگه، ولی بذار دو تا چهار تا هم بکنم. چهار تا رو بذارم کنار هم بعد نتیجه گیری بکنم. در حقیقت احساس یه آلارم. آفرین، یه آلارم باشه. آفرین. حالا یه سوالم دارم آخر جلسه. بعد یه کوچولو هم بگم، آدم‌ها با هم متفاوتن دیگه. حالا طبق MBTI یک سری آدم ها هستن حسی هستن، یعنی همه این حواس پنجگانه سنسینگ هستن. میگه پنجگانه هرچی گفت، مثلا من باید ببینم باور کنم، باید بشنوم، باید بچشم لمس کنم، یا یعنی دیگه هم هستن بو کنم، درست شد؟ تا مطبع. یکی دیگه میگه هیچ کدوم اینا نیست، ولی من شهودم میگه آقا اینجوری اون شمه، درست شد؟ میشه حسی شمه تفاوت آدم ها. اونایی که واقعا شمی هستن خیلی هم اتفاقا میتونن از این قضیه استفاده بکنم، ولی به شرطی که استدلال‌های منطقی هم کنارش بذاره، نه اگه فقط استدلال احساسی و غیر منطقی باشه و زندگیشون بر این مبنی. من فقط با کسی معامله میکنم که حس خوب باشه. این اتفاق زیاد میفته، ولی میری جلو میبینی نه جواب. آخرش میخوای صحبت کنی؟ در مورد مقایسه که حرف میزنیم بذار تموم شه، اگر صحبت نکردی اون موقع آخرش بگی خوبه؟ چون تایممون زیاد نه. خب بریم قسمت بعدی. خطای بعدی بچه چیه؟ خیلی داریم. بایدها. و قسمت بعدیش میتونه بایدها و نبایدها باشه. که طبقه حالا تی ای دوستانی که اگر گذرنده باشن خیلی توی این بایدها نبایدها صحبت میشه. که والد ما هی به ما دائما از درون میگه تو باید این کارو بکنی، تو نباید این کارو بکنی. و اگر ما کنترلش نکنی با حس بالغ خودمون متاسفانه خیلی اذیت میشه. حالا این بایدها و نبایدها چجوری ما رو اذیت میکنه؟ این خطای شناختی بر ما اتفاق میفته زمانی که ما میخوایم هدف بذاریم، میخوایم بریم جلو، میخوایم کارهایی بکنیم، اینقدر به خودت میگی تو باید، چون عزت نفس اول صحبت کردیم الان میخوام راجع به اون بگیم، تو باید سر سال به اینجا برسی، تو باید کنکور این رتبه رو بگیری، تو باید با این آدم ازدواج بکنی، اینقدر اینا رو به خودت میگی که اون باید اتفاق نیفته، باز از کجا خرج میکنی؟ عزت نفس. خیلی جاها بچه ها حتی هدف گذاری های اشتباه باعث می عزت نفسمون بیاد پایین. حالا کافیه این هدف گذاری بر مبنای بایده هم باشه، این خیلی بد. شما میخوای هدف بذاری بگی ببین مسیر اینه، من میدونم در مسیر هزار تا اتفاق هم میتونه بیاد، ولی مسیر من اینه، من گذاشتم عید، امیدوارم عید بشه بهش برسم. ولی اگر نشد، اگر خطا داشته باشی، اگر مشکل داشته باشی تو باوره،
عید نشه، عید بشه و تو اون اتفاق رقم نزده باشه، چه اتفاق میفته بسن؟ یک اگر اتفاق نیفتاده باشه، یک عزت نفست از بین میره. ببین به هر آب آتیشی زدی نشد، عزت نفست از بین میره. دومی قضیه اصلا کلن اون کار رو بذاری کنار دیگه، نه میشه گناه و احساس ناامیدی. کلن اتفاقا شاید سه ماه دیگه ادامه میدادی همه چی حل شده بود، ولی این بایده، این خطا باعث میشه یه اروری بده تو مخت بگه بابا دیدی تو هیچی نیستی، تو نتونستی. سه ماه دیگه ادامه میدادی حل میشه، میزنی یه نابودگر منفی میاد بالا تو بیداری بس نابودگر منفی تمام پلهای پشت سر خودش خراب. این همه زحمت کشیدی، حالا یه بایدی سر اینا نشد دیگه، اب نداره. باید بتونیم مدیریت بکنیم. بچه ها مدیریت ذهن، مدیریت باورها سخت‌ترین قسمت زندگی ماست، ولی همون جاست که باعث میشه که انسان توانمند از انسان معمولی خودش نشون بده که تو اوج بحران‌ها تو چجوری داری حل میکنی مسائل، تو چجوری داری این بایدهایی که اوکی من آخه یه دوستانی هستم که من هم جزء اونا هستم، یه بایدی واسه خودمون میذاریم واسه اینکه شارژ بشیم واسه رسیدن به هدف. این تا اینجاش خوبه، هر روزم بلندش رو ببینش، تصویر سازی ذهنی بکن، ولی اگر رسیدی به اونجا اجازه نده بشه خطای شناخت. این باید چون اتفاق نیفتاده پس بنابراین ما نمیتونیم جلوتر بریم. خب ببینید چیا داریم از این بایدها و نبایدها. همه چیز باید اونطوری که گفتی پیش بره. بچه‌ها شما هم شاید این بازی رو کرده باشه، مثلا من خیلی اتفاق افتاد بازی با موبایل، من بازیایی که انجام میدم که کسی دیگه روبروت نیست، تو تنهایی. برای من خیلی اتفاق افتاده، به محض اینکه بازی میکنم یه تایمی میگذره یه دونه مثلا از جونام میره، به جای که ادامه بدم بازی رو از اول شروع. شما اونجوری؟ من اینجوری و دارم با خودم کار میکنم. متوجه میشه چی میگم؟ این خطاست دیگه. دیگه او مثلا دقیقه دو بازی و وای الان مثلا ما یه گل خوردیم، بذار بریم از اول دوباره بریم پلی استیشن رو بازی کنیم. این بده. این بایده و همه خطاهای شناختی در کنار هم دیگه باعث میشه حالا ما اون نتیجه دلخواه رو نگیریم. بعد از این مدتی 4 بار شکست بخوریم عزت نفس خراب میشه و دیگه سخت میشه بعدش. لطفا میکروفون رو برسون بچه‌ها. فرق بین این باید و نباید اون 0 و 1 چیه؟ 0 و 1 ببین 0 و 1 کلا از اول از ابتدا ما میخوایم کار رو شروع بکنیم، میگم باید همه چی حل بشه، همه چی پرفکت بشه تا ما شروع کنیم. درست شد؟ اینجا میگه آره یه سری بایدهایی هست، اینو انجام نشه من تموم میشه، یا یه تایمی گذاشتیم یه خود فرق داره. آره خیلی بچه‌ها خطای شناختی به هم نزدیک و بقیه‌شون هم بیاریم زیر مجموعه همینا قرار میگیره. مهم اینه چه استفاده‌ای ما داریم با امید خدا ازشون میبریم. و یک جایی هم بچه‌ها نبایدها باعث تمردد میشن، یعنی چی؟ ما رو انسان مرددی میکنن. یک جایی انقدر تو این کارو کردی، همین روش رو رفتی، دیگه مردد میشی واسه ادامه. فرض کن همین کلام مثال زدیم. آقا عید باید به اینجا میرسیدن. نشده، بعدش سره. از همونجا بگو آخر اردیبهشت. الان بری بهتره تا تردید بکنی تو کل مسیره. این همه سرمایه‌گذاری کردی. وقتی و زمانی و مالی و همه اینا رو در کنار هم دیگه انرژی گذاشتی. فقط به خاطر اینکه اون موقع نشده، تردید می‌کنی ادامه نمیدی. فقط بچه ها قسمت بعدی برچرف زدن فکر خیلی باش آشنا کرد. درسته؟ برچرف این اینجوریه، لیبل دیگه. بازم تو تیه خیلی بحث میشه راجبش، تو ما دائما لیبل های مختلف به آدم ها میزنیم قبل از اینکه اون حرکتی بکنه ما لیبل ها رو چسب بدیم. این که بابا به این نکته جالب بهتون بگم، ما انسان ها در چشم انسان های مختلف متفاوتی. یک جایی الان میپرسیم حامد سلیمانی کیه؟ میگم آه نمیدونی. حالا مثبت. یه جا دیگه هم میگه حامد سلیمانی کیه؟ میگه آه نمیدونی. حالا منفی. این حواست باشه. تو اون مقطع ممکنه. اونا اون وای نمیدونی یه لیبل هاییه که اون افراد به من زدن. حالا بنا به رفتار من، بنا به اتفاقی که افتاده یا هر چیز دیگه که بوده. یه جای بیزینس کردیم مثلا یه هفته بالا پایین شده دیگه. حالا تو ذهن اون آدم میگه آقا این خیلی بد حساب. بعد میدی بغل یکی دیگه وای میسی میگه آقا اینجوری نه اصلا فوق العاده این زندگی رو عوض کرد. اون لیبلایی که به ما چسبوندن.
حالا ببینیم ما چه لیبلایی رو به آدم‌های دیگه دائما می‌چسبونیم و اینا کجا مخرب و کجا لیبلای مناسبیه و ما می‌تونیم ازش استفاده بکنیم. چه لیبل به خودمون خیلی ما به خودمون می‌چسبونیم. آره یه لیبل ویزه ببین یک سری لیبل‌ها هست آخه یه باورهایی هستش که ما در درون داریم و احساس من کسی متوجه نمیشه ولی تو چهره ما همه میفهمن، تو بادی لنگویج ما همه میفهمن تو اون باور رو داری، قشنگ همه متوجهش میشن. تو میخوای پشت یه نقابی قایم بشی، اون لیبلی که تو به خودت زدی، بعد آدمای دیگه هم میبیننه از اون لیبل استفاده میکنه. خیلی موقع هست تو اصلا آدم خوبی هستی، درست شو طرف مقابلت هم آدم خوبیه، وارد یه رابطه میشی، تو انقدر این لیبل از لیبل خیانت میترسی، تو ذهنت میگه همه میان خائنن، این یه دونه روش همون عمومیت رو میدی، طرف خائن هم نباشه به تو خیانت به خود زیاد میگه. نه میگم تا حالا خیانت هم نکرده باشه. نه بازم نمیکنه عزیز من. بازم نمیکنه. خیلی خوب. من درست قبول کردم این برچسب زدن خیلی کار میکنه، ولی واقعیت اینه که برچسبی که ما به خودمون میزنیم دیگران رو تغییر نمیده که. نه به خودمون نمیگن. نه خب میدونم برچسب اون یه بحث دیگه بود. داره واقعیت اینه که برچسب اون رو تغییر نمیده. منظور من به برچسب نیست اینجا. من میگم نوع رفتار ما طوری جلو میده، انقدر اون شکه اون تردیده و اون برچسبی که تو ذهنمون داره به اون نزدیم که خب این اصلا به این برچسب نداره. خب طوری رفتار میکنه که اگر قراره که اون آدم خوبی هم باشه با تو این رفتار رو داشته باشه. من این زیاد دیدم. آقا یه صاحب کار خوبه ندیدیم بعد یک صاحب کار خیلی فوق‌العاده و خیلی باحال و اینا جلوی چشم همه همون آدم اگر تو بیای توی مجموعهش بری تو مغازهش شروع کنی کار کردن عزت نفست پایین باشه خودتو کم ببینی همون آدم هم میتونه سوارتو باشه. شده یا نشده؟ متوجه میشه چی میگه؟ پس چی داری به خودت میگی؟ یعنی چی داری اینجا میچسبونی از وجود خودت که آدم ها به خودشون حق میدن؟ من سال هاست دارم به این قضیه فکر میکنم و خدا رو شکر دارم استفاده میکنم. رفتاری که یه نفر دیگه با من میکنه قبلا خیلی من عصبانی میکنه این همه آدم هایی میکنه. الان هم عصبانی میشمم ولی بگم یک پنجاهم یک صدم خدا شاهده. من یه روزی سر یه همچه اتفاق اینجوری یه دفعه دعوا مرافعه همه همون احتمالاً این تجربه ها داشتیم دیگه. خب از ناپختگیه دیگه هرچی میری بالاتر پخته تر میشه ولی الان آرامشه بیشتر و خیلی جاها میگه تو اصلا عصبانی هم میشی. علتش اینه یک خب اون درها شناخته بیشتر شده حق میدم قضاوت نمی کنم کم قضاوت میکنم اینجوری بهتر قضاوت پخته تری انجام میدم. تو قسمت بعدی میگم من چه برخوردی داشتم من کجا اشتباه کردم این به خودش هر بوده اون اینجوری هست. آره دیگه یه قسمتشو ولی عصبانی هم میشن ناراحت هم میشن ولی دیگه نه اونقدر طولانی کمتر درست شد. اینا همش به خاطر شناخته که برای شما قطعا این اتفاقا افتاده و میفته. پس بچه ها برچسب یه جای برچسب منفی به خودمون که همین الان بحثش کردیم یه جای دیگه برچسب منفی رو میزنیم حالا به دیگران به آنالیز های منفی رو افراد داریم که اصلا جالب نیست و این جلوی خیلی از ارتباطای ما رو بگیره و شخصیت در واقع طرف رو قضاوت میکنیم. بچه ها اگر اجازه بدین رو بگم بعد شما اشاره کنیم اگر من یه حرکت منفی انجام میدهم و شما میخواید با من برخورد بکنید باید اون حرکت منفی من رو ببینید و اون حرکت رو درسته؟ اون رفتار رو باید شما مورد قضاوت قرار بدید. متاسفانه خیلی از موقع‌ها خطای شناختی مهمیه. یه حرکت منفی طرف کل شخصیتش رو مورد بررسی قرار میده. بابا یه دور حرکت میکنه حتی مدرک دانشگاهش هم مورد قضاوت قرار میگیره. چی یاد گرفتی تو توی؟ چرا جلوات بو میدی؟ چه وضعیه؟ چی یاد گرفتی تو این دانشگاه؟ خطاست دیگه. میتونی بگی تو این زمینه آقا این آدم مثلا منظمی نیست جورابش بو میده دیر به دیر مثلا جورابش هم درست شد حالا جورابو میگم به چیزه دیگه شما بفهم تموم شد بازیش انجام بدیم خوبه؟ نه این بازیش هم هست آه بکرم این بازی های چیزی که میتونم آکه بازیشو بعدا بیاریم انجام بقید بچه ها خطای دهم شخصی سازی
براتون گفتم همون وسطای کار خیلی جا هستش که ما همه مسائل رو شخصی میبینیم. ما تو بیزنسمون، کارمون، و کارمون آموزشیه. به هر حال اولین کسی که باید توی دفتر ما، تو کار ما، توانمند بشه خودمون. شک هم نداره. یعنی هر کسی که برند ما رو میبینه، اسم برندمون چیه؟ همین الان بحثش هست. همه ما رو قضاوت میکنن. هر کسی که با ما میاد میره. درسته؟ آره دیگه. طبیعیه. حالا ما 5 سال تو این حوزه داریم کار میکنیم. برند توی توانمندشو نداره. هر جا ما یه چیزی میخوام میگی تو که استادی، تو فامیلا، تو که دیگه استادی چرا میگم بابا با ما چه ربطی داره؟ ما کار خودمون رو باید سرکار انجام بدیم، جوری یه دیگه، این فضای دیگه. تو این حوزه بیزنسی من میخوام یه نتیجه‌گیری بکنم. ما از بچه‌های خودمون میخوام که هر روز مطالعه داشته باشن، قوی‌تر بشن، بتونن بهتر بشن تو حوزه‌های مختلف. و خدا رو شکر تعدادی هستن که این کارو میکنن. یه تعدادی هم هستن که همه چی شخصی میگیرن. نمیتونن کارش بکنن. تا میگی شخصیش میکنه. نه شما بابت اون چیز اون روز اینو داری میگی و بابا ربطی نداره. تا این تلفنو که برمی‌داری، پی ام که داری می‌نویسی، تو شبکه اجتماعی ما داری پست می‌ذاری. همه اینا داره رصد میشه توسط دانشجویان همین کار، همین مؤسسه. آقا این چی داره می‌ذاره؟ آقا آهنگ قردار داره می‌ذاره توی کانال، یا اینکه نرفته مطلب جور کرده، خودشون دارن می‌نویسن. خیلی فهم. درسته؟ ولی خیلی هستن اینو شخصیش میگیرن که شما قطعاً دور و بر خودتون زیاد میبینید. یه قسمت دیگه هم همونه. اینجا یه اتفاق میفته، اون ته شروع میکنن گفتن که آقا ببخشید مقصر ما نبودیم و این کمبود عزت نفس و این خطای شناختی نشون میده و شروع میکنن به سرزنش کردن. در واقع همه آنچه که اتفاق میفته رو به خودشون میگیرن و متاسفانه هر روز این عزت نفسی کمتر میشه. حتی بچه‌ها اینم قید بکنید، خیلی جاها قبول دارید که دست ما نیست به اتفاقا. این که ما ایران و دنیا باید از کی بوده؟ چرا میخند؟ دست ما نبوده دیگه، درست شد؟ به هر حال اتفاق افتاد. یا خیلی از اتفاقاتی که دور و بر ما میفته واقعا دست ما نیست. اونایی که عزت نفس پایین دارن و این خطای شناختی رو هم در کنارش دارن، یه قشنگ پکیج آماده دارن، حتی اتفاقاتی که دست خودشون هم نیست رو به خودشون میگیرن و این خیلی کار بدی که حالا واسه ما میکنه، خیلی اجازه رشد بمونه. یعنی هی ما دائما میخوایم رشد بکنیم. به هر حال من اعتقادم اینه که بعضی کسی که نمیخواد کار رو انجام بده میلیون ها بهونه ایجاد میشه و اعتقاد دارم کسی که بخواد یه کار رو انجام بده میلیون ها انسان، میلیون ها تفکر، میلیون ها تومن پول میشه تابن به سمت اینکه این بره به اون هدف برسه. ما باید انتخاب بکنیم این مسیر رو میخوایم بریم یا میخوایم مسیر بهانه ای رو بریم. که متاسفانه اونایی که این خطای شناختی دارن تو این زمینه قشنگ متاسفانه فعالن و این کارو انجام میدن. خب بچه‌ها این تمرین بعدیمونه که فکر میکنم تایم زیادی نداره که انجامش بدیم، خیلی کمک میکنه به اینکه ما عزت نفسمون بیشتر بکنیم. 10 تا از مهارت‌هایی که اگه یادش بگیری میتونه تو زندگی تاثیر مثبت بذاره. علتش چیه میگم عزت نفس؟ عزت نفس و اعتماد به نفس خیلی شبیه به هم دیگه. اونم بحث کردیم. اون اعتماد به نفس از بیرون دیده میشه، آدم‌ها یه میبیننش و تو هم میری رو استیج وای میستیش شروع می‌کنی صحبت کردن. اگر پایش وجود نداشته باشه که عزت نفسه، رو استیج صحبت می‌کنی همه واسه درس می‌زنن، خودت حالت بده. خودت داری میره خونه میگی بابا اینا نمیدونم چرا نمیفهمم هیچ چیز. اوکی میری مدیر ارشد یه جایی میشی، خودت میگی هر لحظه دلهره هست دیگه، ترس هست. من که اینا نفهمیدم، بالاخره ما رو گذاشتم، هر لحظه ممکنه بیام ما رو بردارم. خب بچه ها لطفا این کار رو انجام بدین و از همین هفته شروع کنین. منظور من چیه؟ هر چقدر که ما احساس درونیمون بتونه رشد بکنه قطعاً تو مثبت، قطعاً داریم بانک عزت نفسمون پر میشه. درست شد؟ اینا چجوری پر میشه؟ زمانی که ما شروع به اقدام کردن تو این جهت مثبت داشتیم. مثلا شما زبان انگلیسی بلد نیستی، برو یک کلاس زبان انگلیسی یاد بگیر. درست شد؟ همین لیستی که الان نوشتی رو اضافهش بکن به مهارت‌های جدید.
خیلی جالب بود. خیلی دوستان مهارت‌هایی رو گفتن که شاید به ذهن ما اصلا نمی‌رسید. اما من میتونم این کارا رو انجام بدم. خیاطی اگه بتونی انجام بدی به نسبت کسی که خیاط نیست، قوی‌تر دیگه، بالاتر. و اون بی اتفاق میفته. ما باید تا جایی که میتونیم هر روز رو خودمون کار بکنیم، هر روز بهتر و بهتر بشیم. نمیتونیم بشینیم یه جا بگیم که خب قرارداد اتفاقی خوب از راه برسه. متاسفانه یه سری متدها میگن نه اینکه نه، کامل نمیگن. متد مثبت اندیشی خوبه، ولی قسمت اول کاره. مثبت اندیشی فقط این نیست که بگیم و بخندیم شاد باشیم. از نقاط تهدیدآمیز زندگی بتونی فرصت در بیاری، اون میشه مثبت. قانون جذب خوبه، نمیگم بده، ولی نه به تنهایی، ایهام داره. دقیقاً ما تو مرحله 12 مرحله که بحث میکنیم تو بیداری، مرحله اولش معصومه، مرحله اولش اینه که بشین تصور کن، تجسم کن، واقع نگری میخواد و قسمت بعدی حالا عمل میخواد، اقدام میخواد. یه کوچولو بگم، شما اگر نتونی بزرگ فکر کنی بزرگ نمیشی و راز میخواد این کمک رو بهت بکنه که بزرگ فکر کنی. چرا بزرگ نمیتونی فکر کنی؟ چون خودت لایق نمیدونی. چرا خودت لایق نمیدونی؟ همین بحث امروز عزت نفس پایین، روش باید کار بکنی. حالا ما میخوایم طبق تئوری انتخاب ویلیام بلسه بگیم که آقا شما میخوای باورت رو تغییر بدی، چون تا الان تو دنیا میگفتن که شما باید باورت تغییر بکنه تا رفتار عوض شه. ویلیام بلسر اومد گفتش که اوکی همه اینا درست، ولی یه متد دیگه هم من میام اضافه میکنم. اول رفتارت عوض کن، باورت درست بشه. خیلی ساده است دیگه، درست شد؟ خیلی ساده تر. ببین خیلی از ماها وقتی ناراحت میشیم میریم آهنگای غمگین میشود، طبیعیه. میگه آهنگ شاد بذار، یکی دوبار اول شد حالت بد شد، ای بابا آروم آروم ببینیم فرابونه، درست شد؟ همه چی درست بعد اوکی اینا همه چی حل میشه میریم. خب بچه ها بهترین زمان کاشته درخت کیه؟ بود یاره؟ کیه بچه ها بگیم؟ اسفند روز درختکاری دیگه؟ دیگه؟ تا وقتی جوونه؟ بگید چون من خوب صدا دیگه؟ شما فهم؟ همون نهالش همون وقت خودشو داشته باشه، وقتی حالمون خوب نیست، خاک مناسب. جوابی که من برش دارم میگم 20 سال پیش بود. جواب داری؟ الان نشسته بودم زیرش بشن میوه های دروش، میوه های خوب، آفتاب نمیزد تو سرم. 20 سال پیش بود بهترین زمان کاشت درخت. آقا 20 سال پیش نکاشتیمش، چیکار باید بکنی؟ میخوای بمونی 20 سال دیگه؟ اوکی. اومدی کارگاه و دوره و کلاس و کتاب همه اینا، شروع کن خواهشم. تیک نزن بگی آقا تموم شد، اینم تموم شد. رفتیم این کلاس، عجب کلاس خوبی بود. خب برای تو چی داشت؟ الان زمانی که باید اقدام بکنی، باید بری تو این حوزه که یاد گرفتی، تو همین چیزایی که امروز با هم بحث کردیم، چهار تا جمله کلیدیشو در بیاری، همون چهار تا جمله رو تو زندگیت اجرا بکنی. من به قول میدم همین خورد خورده، همین ریز ریزا که امروز مبحث بسیار مهمی رو بحث کردیم، تعارفم باهاتون ندارم، خودتونم میدونید مبحث مهمی رو بحث کردیم. اول کلاس گفتیم هر چه داریم و هر چه نداریم از اونه، از عزت نفس است، از این خطاهای شناختیه که ما رو دوچار اشتباه میکنه. به خاطر همین ما نمیتونیم خیلی جاها تا واسه خودمون هدف گذاری بکنیم، برنامه بریزیم. پس لطفاً شروع بکنیم از همین اقدامات کوچیک و ساده که انشالله هفته آینده وقتی کنار هم جمع شدیم بگیم آقا این تو هفته گذشته برای من مفید بود و موثر بود و تونستم ازش استفاده بکنم. اول اقدام تو چی بعد از این کلاس؟ کی میگه؟ سه چهار نفر بگیم؟ یه چی با صد داشت همون یه دونه بسته من؟ روشن، روشن. اتفاقا تا اینجا جلسه صبر کردم، یعنی یه سوالی رو میخواستم بپرسم از اول جلسه، اصلا برای این فکر میکنم اومدم اینجا، از اول جلسه هم صبر کردم، فکر میکنم الان بهترین موقعشه. بله. بیشتر از حالا این مدفع زیادی مثلا و اون در مورد مقایسه است. ما در مورد خیلی چیز حرف زدیم، صبر کردم که همه اینا جمع بشه، عزت نفسی داشته باشیم، شناختمون درست باشه، تصمیم به موقع بگیریم، انتخاب خوبی داشته باشیم، قضاوت درست بکنیم، همه این موارد هست. حالا من چیزی که در مورد خودم میگم
من میخوام به همین تمرینه برسم به همین تمرینه برسم مقایسه است. من نمیدونم، شاید از من آدم حسودی نیستم، آدم شاید خودشیفته هم نباشم، یک خطای شناختی دارم در مورد مقایسه خودم، بیشتر از لحاظ صادقانه بگم درآمدی با دیگران، با چیزی که میتونه وجود داشته باشه. بازم صادقانه تر بگم، شاید برای من جالب نباشه که ببینم کسی که من میتونستم در اونجا، همین مسئله شماست، اگر ما جایی هستیم مطمئنا لایقش بود. من گذشته چه تصمیمی به جایی در محیطی که باید وجود میداشته گرفتم؟ حالا من خیلی چیزایی که باشه در ارتباط بودم و دوست داشتم، از انتگرالم تو زندگی حتی استفاده هم کردم آره، ولی شاید نتونم ببینم که یک پزشک دکتر از من حقوق بیشتر، درآمد بیشتری داشته باشه. و این قابل و این مسلمه یک خطای شناختی که میخواستم شما در موردش صحبت کنم. چی باید بگم آخه؟ آخه متوجه منظورت نشدم. مقایسه کردن رو خوب صحبت کردیم. توانه زیادی داریم، باید به همون باور داشته باشیم، شاید کاری رو بکنیم، ولی میخوام این حسم نباشه. چرا اصلا در مورد دلیل این حس، در مورد دلیل این خطای شناختی کمتر ببین دلایل خیلی میتونن متفاوت باشن، از جمله چون تایم تموم شده خیلی سریع بگم چه بر ما گذشته یه کوچولوش، چی بر ما، کیا کنار ما بودن در دوران کودکی و نوجوانی و ما با کیا قیاس می‌شدیم، توسط چه کسانی، مثلا داییمون بود، بابامون بود، خاله‌مون بود، هی دائما می‌گفت نگاه کن پسر خالتو، نگاه کن دختر دایی تو، نصف تو نگاه کن فلان، این اشتباه هاست دیگه. چون یه قسمت مهمی از این خطای شناختی امروز بحث کردیم و به ما خوروندن، ما اینجوری نبودیم، ما هی اومدیم جلوتر از رودخانه‌ای که اون یه سرچشمه‌ای بوده که اون سرچشمه اصالت ما بود، ما وارد این رودخانه شدیم، هی داریم میریم جلوتر، داریم دورتر از اون سرچشمه میشیم، درست شد؟ هر کی اومده یه کاری کرده، بالاخره این آب رو آلودش کرده. حالا ما امروز چه شدیم؟ اول از همه که تبریک میگم که اینو متوجه شدیم و صادقانه داری بیانش میکنی، خیلی مهمه. من بیان میکنم که آقا این مشکل رو داره، این خودش خیلی کارو انجام میده، خیلی جلو میبره. آره مهمترین گام. حالا قسمت های بعدی باید بیایم بشینیم آنالیز بکنیم چه علتهایی میتونه باشه. و یه کوچولو فقط بگم که به عنوان آخرین جمله، سختش نکنی، هر چقدر سختش بکنی، چون من بودن دوستان که دوره ها زیاد اومدن اینقدر غرق در علت و معلول شدن که یادشون رفته زندگی کردن. زندگی همین لحظه هاست، از همین جا که داریم میدیم میتونه اون تغییر اتفاق بیفته. من تصمیم بگیرم تا اونجا که میتونم قضاوتم رو نسبت به دیگران کم بکنم، مقایسه رو کم بکنم. و نکته آخر هایی ادامه پیدا میکنم، کاری که ما داریم انجام میدیم تو حوزه انسانی اینجوری نیست امشب بریم همچی حل بشه. هرکی بهت گفت بیا واسه یه معجون دارم بخور دیگه این ببر همه چی حل ده، دیگه پول داری، دیگه قضاوت نمی کن، همش دروغ بیزنسیه و الان خدا روش خیلی زیاده. لاغری در سه دقیقه، درست شد؟ تو حوزه های ما هم زیاده. اوکی، کاری که ما داریم میکنیم یه خودنویسی توی ذهنم. شما 30 سال، 20 سال، 50 سال با این مدل جلو اومدی، توقع نداشتیم این هفته حل بشه. اولش یه بار گفتم ولی باز دکتر شاید جلسه گذشته گفتم، اولش آخر میفهم که میخوایم یه کاری رو بکنی، میخوایم این ببر قیاس نکنی، قیاس که کردی تموم شد تازه میفهم آه من میخواستم قیاس نکنی. دو ماه اینجوری میری جلو، بعد کی میفهمی؟ وسطش داری قیاس میکنی و بگی من نباید قیاس میکردم. آره جلوتر میای اولش میفهمی تا میخوای قیاس کنی، بعد دیگه نمیفهمی. اوکی، اون میشه اتفاق قشنگه. آره اون میشه اتفاق قشنگ. بعدش میبینی اصلا رفتار تو، حرکات تو، باورات همه تغییر. خب به امید خدا واسه جلسات آینده در خدمتتون هستم. موفق و پیروز باشید. مرسی از شما.